اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. اللهم صل علی محمد و آل محمد و لعنت الله علی اعدائهم اجمعین من الآن الی قیام یوم الدین. سلام و صلوات و درود و رحمت و خیرات و مغفرت و برکات الهی بر همه شما عزیزان. خب بحث مهمی رو داریم در پیش، بلکه مهمترین بحثی هستش که یک انسان و یک جامعه با اون روبرو هست و مسئله انسان شناسی هستش. در اهمیت انسان شناسی همین بس که قرآن کریم محور همه تجلیات خداوند رو انسان معرفی میکنه و انسان رو به عنوان محور خلقت به ما معرفی میکنه. هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا. اون چه که در روی زمین هست اوست کسی که اون چه که در روی زمین هست برای شما خلق کرد. خیلی حرف بلند و بزرگ و عمیقه، چون وقتی میگیم اون چه که روی زمین هست یعنی موضوع همه دانش‌های بشریت. ما اون چه که داریم در دانشگاه‌های مختلف جهان در طول هزاران سال چیزی است که در روی زمینه و همه دانشمندان در تمام رشته‌های علوم چیزی رو میخونن که در زمین هست، مشغول اون هستن. قرآن میفرماید هر چه که روی زمین هست بدون استثناء برای شما آفریده شده. خلق لکم ما فی الارض جمیعا. ثم استوى الی السماء. سپس بعد از اینکه زمین رو خلق کرد، اون چه که در روی زمین هست آفرید، سپس خدا به آسمان پرداخت. فسواهن سبع سماوات. 7 آسمان رو با محوریت زمین آفرید. من یه موقع‌هایی با دانشمندان فیزیک چه در ایران چه در اروپا دوره‌هایی داریم در رابطه با فیزیک بحث میکنیم. بحث این که اولین آفریده خدا چیه بالاخره تو عالم ماده که فیزیک باش سر و کار داره، بالاخره چیه؟ قرآن خیلی صریح به ما میگه خدا اول زمین رو آفرید و سپس همه آسمان ها رو آفرید. شروع داستان جلوه های مادی خداوند از زمینه. زمین مرکزه. این گونه نبوده که خداوند یک فضایی رو بیافرینه، آسمان‌هایی رو خلق بکنه و بعد تو دل این آسمان‌های کره زمینی هم ایجاد بکنه. میفرماد اول من زمین رو آفریدم. علی علیه السلام فرمود ان الله جل ذکره خلق الارض قبل السماء. خداوند زمین رو قبل از آسمان آفرید. پس بسیار مهم زمین که محور خلقت و آغاز خلقت هست. ما هی سن اونا که تو کار فیزیک نجوم کار میکنن هی میگن خب حالا ببینیم که مثلا سن اجرام چقدره، زمین عمرش چقدره، کهکشان ها عمرشون چقدره و این گمان مشهور هست که شاید توی آسمان های چیزی باشه قدیمی تر از زمین، پیرتر از زمین، در حالی که قرآن کریم میفرماید که زمین اولین مخلوق من در نظام مادی است و همه آسمان ها رو من با محوریت زمین خلق کردم. این چند بار در آموزه های الهی و آموزه های معصومین آمده که باید مبنا قرار بگیره در بحث تولید علم، به خصوص در رشته هایی که مربوط به نظام مادی، نظام کیهانی هست. این باید مورد توجه قرار بگیره. خب
این نشون میده که این قدیمی ترین موجود هستی، موجود مادی، به خاطر یک موجود دیگری به نام انسان آفریده شده. خلق لکم ما فی الارض، اون چه که در زمین هست به خاطر شما. یک کمی وجود داره، اون کم کیه؟ به خاطر شما آفریده شده، اون انسان هست. خب وقتی میگیم انسان که خدا میفهمد برای شما این آفریده شده، قطعا خداوند یک چیزی رو در نظر گرفته در انسان که به خاطرش این همه مخلوقات رو آفریده. اول از این با این معجزه‌ای که خدا کرده، با این همین آیه‌ای که براتون خوندم از سوره بقره آیه 29 نشون میده تمام رشته‌های دانش بدون استثنا با یک ساختار ریاضی ارتباط دارن. این خیلی مهمه. اون ساختار ریاضی چیه؟ ساختار ریاضی انسان هستش. در همین کتاب الله که کلام خداوند هست، من خواهش میکنم دقت کنید. وقتی میگیم کلام الله یعنی اون کسی که منشأ تمام رشته‌های دانشه و خالق کل شیء هست و رب کل شیء هست، یه جلوه کلامی هم داره، اسمش کلام اللهه، اسمش قرآن کریمه. یعنی خدای پزشکی، خدای شیمی، خدای فیزیک، خدای زیست شناسی، خدای کیهان شناسی، خدای همه رشته های دانش یک جلوه کلامی داره، اسمش قرآنه. صاحب همه علوم، صاحب همه ریاضیات، خدای اتم ها، الکترون ها، نوترون ها، پروتون ها، این خدا و این رب یک ظهور کلامی داره برای ما و اون کلام الله هستش. یعنی کتاب علمی ترین کتاب تاریخ بشریت و تخصصی ترین کتاب تاریخ بشریت. این رو همین شخص، یعنی اون رشته‌ای که شما در دانشگاه مشغولش هستید و میلیون ها نفر مثل شماها، همون شخص همین کتاب رو هم فرستاده برای ما بدون تحریف، بدون تغییر. در این کتاب خداوند یک چیز رو خیلی اصرار داره که ما بفهمیم و اون این هستش که من هیچ آفرینش، جلوه و خلقت غیر ریاضی ندارم. حالا ما انشالله توی روزهای بعد که نمودار خلقت رو و نمودارهای منحنی رو، البته منحنی های خلقت رو رسم میکنیم، توضیح میدیم. شما از هو که بیایید پایین، حضرت هو، برسید به الله، از الله به پایین همه چیز عدد و اندازه است. یعنی اون چه که بر همه چیز حاکمیت پیدا میکنه، چه در نظام متافیزیک و چه در نظام فیزیک، شما با عدد و اندازه سر و کار دارید. هیچ چیزی از الله خارج نمیشه و به الله بر نمیگرده مگر در قالب یک ساختار ریاضی. کل شیء عنده به مقدار، قد جعل الله لکل شیء، کل شیء استثنا نداره، قدرا الذی احصا کل شیء عددا. کل شیء عدد داره. اصلا شما نمیتونید یه چیزی غیر عدد دار ریاضی رو پیدا بکنید توی نظام عالم. یه چیز گوتره، یک الکترون اضافه، یه نوترون اضافه، یه پروتون اضافه، هیچ چیزی نمیتونید پیدا بکنید که درش عدد، اندازه و مقدار حاکمیت نداشته باشه. ما مهمترین شب خلقتمون شب قدر که شب اندازه است. یعنی شبی که ریاضیات کل شیء تنزل الملائکه و الروح فیها باذن ربهم من کل امر، استثنا نداره. ریاضیات کل شیء و عدد و اندازه های یک سال این نظام تو این یه شب تنظیم میشه. از تکلیف یه اتم، یه الکترون، بیا پایین‌تر تا یه کوارک، برو بالاتر تا نظام کیهانی، هر چی که شما تو مخیلتون بیاد تکلیفش تو این اندازه گیری و تعیین اندازه مشخص میشه. همه چیز شما در نظام متافیزیک میگه و یحملو رب عرشک یومئذ ثمانیه، عرش خدا رو 8 نفر اداره میکنن، حمل میکنن، نه 9 نفره، نه 7. درهای جهنم
7 تاست، درهای بهش 8 تاست، حاملین مأمورین جهنم 19 تا هستن. به اون بالا تو نظام متافیزیک تمام اندازه هستش. میایید پایین در نظام فیزیک، شما یک امر غیر ریاضی و غیر عدددار انتخاب نمی‌کنید. هیچ. در نظم ریاضی چون همه چیز ریاضی آفریده شده، در آفرینش اول، دوم، سوم، چهارم داریم ما. یعنی همه چیز با ساختار ریاضی آفریده شده. حالا خداوند تبارک و تعالی میفرماید من در ساختار ظهوراتم و جلوه هام یک موجودی رو ساختم که این ساختار کاملا ریاضی داره، اسمش انسانه. در مورد ساختار ریاضی انسان اگه برسیم امروز صحبت بکنیم، نشد ان شاءالله از فردا. یه ساختار ریاضی رو اول آفریدم، تعیین حدودش کردم و بر اساس این ساختار زمین رو و اون چه که در زمین هست رو با این ساختار تنظیم کردم. هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا. برای شماست که هر چه که در روی زمین است آفریده شده. بنابراین در درک رشته های علوم، اگر کسی رشته خودش رو به صورت مستقل نگاه بکنه بدون ارتباط با سایر رشته ها، شروع خیلی از اشتباهات میشه و این رشته کند پیش میره. ولی اگر صاحب هر رشته توجه داشته باشه که این درسی که داره میخونه و موضوع دانشش یک ساختار ریاضی منظم، منسجم و هدفدار هست و برای یک مسئله دیگری آفریده شده، با یک چیز دیگری ارتباط داره، ارتباط منطقی و هدفدار با یک ساختار ریاضی دیگری داره، اون موقع است که ما تولید علممون به انفجار میرسه. یعنی فهم بسیار مهمی است که پیامبر فرمود اگر علم در ثریا باشه ایرانی ها بهش دست پیدا میکنن و شما سرعت رشد علم رو تو این 40 سال ببینید، متوجه میشید که خیلی این مسئله مهمه که اگر ما موفق شیم ساختار ریاضی انسان رو خوب شناسایی بکنیم و بعد ساختار دانش‌های مختلف رو با این ساختار ریاضی تنظیم بکنیم و تطبیق بدیم، یه انفجار علم، یه جهش علمی فوق‌العاده و بی‌نظیر در دنیا اتفاق افتاد. و اون سیادتی که پیامبر فرمود برای ایرانی‌ها به وجود میاد، سروری علمی در جهان حتما تحقق پیدا خواهد. و اینکه آقا فرمودن که در 20 سال آینده دنیا مجبور برای یادگیری علم فارسی یاد بگیره، این همین اتفاق خواهد افتاد. خب ما این گونه مباحث گذاشتیم برای مباحث تخصصی، برای اساسی. حتی خب من الان در کشورهای دیگه اینو شروع کردم، در روسیه، در اروپا، برای دانشمندان حتی غیر مسلمان داریم این مسیر رو میریم. ولی درسی که اینجا داریم، بحثی که اینجا داریم، مبانی انسانشناسی هست که بی نهایت مهمه. یعنی بیس اصلی تمام دانش‌های بشر در هر رشته‌ای موضوع و محوری هست که اون دانش به خاطرش آفریده شده و اون موجود به خاطرش آفریده شده. وقتی میفهمد هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، شما دست رو هر چیزی که به رشته علمی شما باشه با کمد ارتباط برقرار میکنه، با یک انسان، با یک ساختار ریاضی ارتباط داره که اینو باید بفهمیمش. اگه نفهمیم ما فکر میکنیم خب من کارم فیزیکه، من کارم نمیدونم شیمیه، چه ربطی به ادبیات داره، من کارم مثلا فرض بفرمایید که علوم دریایی هستش، کار من نمیدونم یه نوع مهندسی هستش. اینجوری نیست. ما تمام رشته های دانش با یک محور به هم ارتباط داره و میتونن با هم دیگه ارتباط منطقی و باید داشته باشن و به هم دیگه کمک بکنن که اگر فهمیده بشه، به این فهمیده بشه، ما به یک پیکر میرسیم، به یک پیکر واحد. یعنی ما میتونیم تمام سیستم خلقت و نظام خلقت رو از هو به الله تا از الله تا ماده به یک پیکر واحد نگاش بکنیم. اون موقع هستش که دانش ما دانش درستی میشه. و الا دانش‌ها مثل فیلشناسی معروفی که مولانا در مثنوی میگه در تاریکی افراد فیل رو میخواستن بشناسن و هر کس یک قضاوتی از این فیل داشت، همونجوری این دانش‌ها بی صاحب پیش میره جلو و همه فکر میکنن که خب حالا من رشتم اینه، به اون ربطی نداره، رشتم این است، به اون ربطی نداره. هر کس همون رشته، همونطور که فرمودن، غرق میشن افراد در مسائل رشته و به شاخصه های سعادت نمیرسن. وقتی که ما غرق بشیم در مسائل رشته،
اتفاقی که الان افتاده میفته. ما بیش از هر زمان دیگری در دانش پیشرفت کردیم و بیش از هر زمان دیگری بشر از سعادت دور می شده. یعنی ما هیچ زمانی انقدر کشتار و جنگ و طلاق و مصرف مواد مخدر و مصرف مواد ضد افسردگی و قتل و خودکشی و زندانی و این گرفتاری ها رو نداشتیم. بدهکاری و طلاق و مشکلات اقتصادی و فقر و گرسنگی نداشتیم. و پیشرفت دانش چون بدون جهت جلو رفته و منظم جلو نرفته، نتونسته کمک بکنه به اینکه بشر نجات پیدا بکنه، نتونسته بشر رو به سعادت برسونه. ما الان هیچ وقت در این لحظه‌ای که من و شما هستیم، علم در عالی‌ترین درجات خودش هست، ولی بشر در بدترین وضعیت زندگی خودش داره زندگی میکنه. این نشون میده که وقتی که ما به صورت مهندسی و ریاضی فکر نکنیم و اساساً محور دانش‌ها رو خوب شناسایی نکنیم، دانش نه تنها کمکی نمیتونه بکنه، میتونه آسایش بیاره. دانش میتونه سرعت بیاره، آسایش بیاره، اما آرامش نمیتونه بیاره. یعنی هر چقدر ما سطح آسایشمون بالا رفت در جهان، سطح آرامشمون پایین آمد. بسیار بسیار نتیجه بدی هست، در حالی که اصلا هیچ ربطی نداره. میتونه هر چقدر ما سطح آسایشمون بالا بره به آرامشمون هم کمک بکنه، ولی اینجور نیست. اون چه که در دنیا داره اتفاق میفته این هستش که دانش به شدت سطح آسایش رو داره بالا میبره، ولی سطح آرامش به شدت پایین داره میاد. شما ببینید بیشترین خودکشی ها آمار کشوری خودمونه. بیشترین خودکشی ها، 90% خودکشی ها در تحصیل کرده هاست. وقتی میگیم خودکشی، شما حالا برو سراغ زیر مجموعه ها، برو سراغ طلاق و چیزهای دیگه، ببینید همین داستان اتفاق میفته. همین داستان اتفاق میفته. یعنی هرچی شما سطح دانش رو بالا میبرید، فکر میکنید خیلی خوبه، اما اون ناآرامی ها، اون اضطراب ها، اون طلاق ها و شاخصه هایی که شما دنبالش هستید کمتر پیدا میکنید. ما 3 شاخص اصلی داریم. من تو پرانتز اینو عرض کنم، بعداً بهش میرسیم. خواهش میکنم به این خیلی دقت کنید. 3 شاخص اصلی در کلام خدا برای سعادت وجود داره. یعنی اگه بخوام یه نفر واقعا سعادتمنده، چه در دنیا چه در آخرت، و همچنین حالا فرمایشاتی که آقای دکتر جلاوی عزیز تا کلانتری فرمودن، اگر ما بخوایم بدونیم یه جا کار فرهنگی درست داره انجام میشه، مقام معظم رهبری فرمودن حفظه الله که کار فرهنگی در کشور ما خیلی میشه و بی اثر. ما میلیاردها تومان داریم در دانشگاه‌ها، در مجامع عمومی، در صدا و سیما، در نمیدونم مساجد بسیج، نمیدونم کجا هزینه میکنیم برای کار فرهنگی و میلیاردها ساعت داریم وقت میذاریم و بی اثر. چون شاخصه هایی که نیاز داریم به عنوان شاخصه های سعادت رو کمتر داریم پیداش میکنیم. شاخصه های آسایشی رو زیادتر پیدا کردیم ولی شاخصه های سعادت رو پیدا نکردیم. ما 3 شاخص اصلی در قرآن داریم برای اینکه یک شخص یه جا کار فرهنگی داره درست انجام میشه که بعد روی تصویر توضیح میدم رو ساختار ریاضی خلقت. اولین ساختار رحمانیت و رحیمیت، یعنی مهربان شدن انسان. اگر یه جای کار فرهنگی صورت میگیره آدما مهربان نمیشن، کینه دارن، جنگ دارن، خشونت دارن و از رحمانیت فاصله دارن، اون کار فرهنگی بی خوده، وقت تلف شده. 2 آرامشه. دومین شاخصه کار فرهنگی مؤثر آرامش هست. حالا چرا رو بعداً توضیح میدم، این مربوط به جلسات آخر اردومون هست. 3 شادیه. شما میزان ایمان افراد رو و میزان انسانیت افراد رو باید با این 3 شاخص در نظر بگیرید. در دین ما اگر جای شادی نیست، غمه یک بیماریه. حالا نمیدونم در جلسات ما الان پزشک وجود داره یا نه. در پزشکی شما وقتی که میگید یه جا درد میکنه یعنی مرض هست وجود داره. همین که گفتید من یه جام درد میکنه، دکتر سریع حکم میکنه که یه مریضی وجود داره که شما این درد رو دارید و نباید. درد طبیعی نیست. امیرالمومنین اسلام فرمود الغم مرض النفس. اگه یک کسی غمگینه حتما مریضه. و پیامبر از این بالاتر فرمود من بکا علی الدنیا دخل النار.
آدمی که قصه خوره جهنمیه. ما حالا تو مباحث تخصصی انسان شناسی اینا رو در جایگاه خودش ثابت کردیم. شما به تعداد عصبانیت یا زودرنجی یا حسادت یا مقایسه زندگیت با خودت یا حس رقابتی که با دیگران داری و یا قصه هایی که میخوری فشار قلب ذخیره میکنه. این اصله. انسان به تعداد این چیزایی که تو زندگیش میاد هی قبرش آلوده تر، گرفته تر، غمگین تر و آتشین تر میشه. پیامبر خیلی جمله بزرگی داره: من بکا علی دنیا دخل النار. آدمی که میتونه قصه بخوره، حالا دنیا رو تعریف میکنیم از نظر ساخته، اصلا دنیا یعنی چی؟ اگه قصه میخوره این داره جهنم برای خودش درست میکنه. آدم قصه خور آدم جهنمی است. پس شاخصه این سه تاست. اگه ما تونستیم یه آدمی درست بکنیم که آدم مهربونیه، آدم آرومیه، آدم زودرنج و حساسی نیست، آدم بد اخلاقی نیست و آدمی است که شاده. این شادی جزو اصول حیات انسانی هست. اگه اینو درست کردیم معلومه که جامعه تمدنمون داره میتونیم تمدن بسازیم. تمدن نوین اسلامی شاخصهای انسانیش این سه تا هستن. یه جامعه است که بی نهایت مهربانی درش اوج داره، 2 آرامش و 3 شادی. که حالا ما در طول سال معمولاً تو کل کره زمین یک قطعه از کره زمین، اونم به مدت 10 روز تا 2 هفته اتفاق میفته. یعنی شما یه جامعه تو کره زمین پیدا میکنید که شاخصهای سعادت رو داره. اون 40. شما در 40 از همه کشورهای دنیا، شیعیان، سنی، مسیحی‌ها، یهودی‌ها، هندوها، بودایی‌ها، سیک‌ها، صائبین، نمیدونم حتی بیدین‌ها میان و شادترین، مهربونترین، آرومترین فضای جهانی رو ایجاد میکنن. برای همینم خارجی ها غیر شیعیان وقتی میان دیگه نمیتونن نیان. من تقریبا بیش از سال 74 که دارم فعالیت بین‌المللی دارم در جای مختلف دنیا، تقریبا بالای 10 سالم که بین‌المللی داریم در فضای 40، با این خارجی ها زیاد صحبت میکنم. من میگم حالا این الان میاد اون سرماخوردگی و سختی 40 که همیشه سوغاتی هست میبرن با خودشون، عمرن دیگه برگردن. ولی 2 ماه قبل از 40 بهشون زنگ میزنیم: خب در چه حالید؟ غیر مسلموناشون رو داریم عرض میکنیم. ما که داریم میایم، ما که داریم میایم داریم با خودمون میاریم، داریم با خودمون این مسیر رو میاریم. این یه دوره تجربه است، یه تجربه 2 هفته‌ای تو کره زمین اتفاق افتاد در برکت جمهوری اسلامی که مردم شادترین، آرومترین و به قول اون دختر هلندی، دختر مسیحی هلندی، مهربونترین جای جهان ظهور پیدا میکنه. خب پرانتز بسته. شما تا مقوله انسانشناسی حل نشه براتون نمیتونید شاخصه بسازید. یعنی 40 سال جمهوری اسلامی داریم تجربه میکنیم دیگه. امام این جامعه، رهبر این جامعه میاد تو خراسان شمالی بعد از 30 سال میگه ما 20 آفت داریم تو کشورمون. 20 آفت. خب بالاخره این 30 سال چیکار میکرده؟ حوزه چیکار میکرده؟ دانشگاه چیکار میکرده؟ مسئول فرهنگی چیکار میکردن که بعد از 30 سال شما شاخصاتون، طلاقتون اومد پایین؟ نه. بزهکاری اومد پایین، دزدی اومد پایین، اختلاس اومد پایین، غم اومد پایین، خودکشی اومد پایین. چی اومد پایین بالاخره بعد از 30 سال یک کاری کرد؟ بعدم میگیم ما میخوایم این کشور رو، انقلابمون رو صادر کنیم. چیشو میخوایم صادر کنیم؟ اگر شاخصه داشته باشیم درست میشه. آقا بعد اینو بکشونیمش بالا. ما بدون شناخت محور تمام دانش‌ها، محور تمام علوم، محال بتونیم به شاخصهای سعادت برسیم. وقتی جامعه‌ای مهربون نباشه، آروم نباشه و شاد نباشه، هر چقدر پیشرفته باشه وحشتناکتره، تنفرانگیزتر این جامعه. حالا بگو خیلی پیشرفت کرده، سرعتشون خیلی زیاده، مردم هر کدوم یه سفینه فضایی دارن میرن باشه بر اون. ولی ما انسانیم، ما آدمیم. وقتی جای مهربونی نباشه، آرامش نداشته باشیم، جای شاد نباشیم، همینه که بالای 90% خودکشی ها میرسه به تحصیل کرده ها، میرسه به اونایی که بیشترین آسایش رو دارن. پس باید بریم به سراغ شناخت این محور. این محور خوب
کاملا بشناسیم و تا بتونیم بر اساس شناخت این محور سایر علوم رو خوب به گونه‌ای مدیریت بکنیم که بتونه به افزایش شاخص‌های سعادت در جامعه کمک بکنه. من بدون فوت وقت میرم سراغ اصل بحث راجع به ساختار ریاضی انسان. انسان 5 تا ساحت داره، 5 مرتبه در نفسش وجود داره که این باید نسبت به اینها معرفت پیدا بکنه. معرفت که میگیم غیر از دانشه. اینو خواهش میکنم دقت کنید. اشتباه بزرگی که در تاریخ علم و حتی تبلیغ دینی صورت گرفت که باعث شد فعالیت‌های مذهبی و تبلیغی هم اثر نداشته باشه، این بود که ما گمان کردیم بالا بردن سطح دانش دینی افراد لزوماً منجر به کسب شاخص‌های سعادت میشه، ولی خب نشد. دانش امریست کلی، فرموله. مثلا میگیم 2 تا 4 تا، میگیم رادیکال 16 مساوی است با 4، میگیم مجموع زوایای داخلی مثلث 180 درجه است، میگیم جزئی کوچکتر از کلی است. این دانشه، علمه. میتونه به کار بیاد، میتونه به کار نیاد، میتونه در عمل به من کمک بکنه و میتونه من به کمک منم نیاد اونجا. دانشه، یعنی قابل صدقه. معرفت بسیار فرق میکنه. معرفت ملاک شخصیت انسانه، ملاک انسانیت انسانه و اساسا قیمت هر انسانی در دنیا و نظام جاودانه او بسته به میزان معرفت اوست، نه دانش او. رب عالم قد قتله جهله و علمه معه. چه بسیار عالمی که علمش باهاش بوده و جهلش او رو نابود کرده و علمش به دادش هم نرسیده. علم نمیتونه همه جا به داد انسان برسه. بیشترین انحرافات، فسادها، مشکلاتی که در جهان داره وجود میاد مال عالمه، مال دانشمنده که منشأ میشه برای بقیه افراد. رب عقل اسیر تحت هوی امیر. چه بسیار عقلهایی که اسیر هستن تحت هوایی که امیره. بنابراین علم یک کمکی هست، یک نور هست، یک امر خیر هست، یک کمال هست که اگر ازش درست استفاده بشه و منجر به معرفت بشه مبارکه و الا میتونه حجاب اکبر باشه. پس در مورد علم یک ساحت 2 طرفی داریم. العلم نورون، العلم هو حجاب اکبر. هم میتونه نور باشه و هم حجاب اکبر باشه، هم مقدسه و هم میتونه انسان رو نابود بکنه. ولی معرفت اینجوری نیست. معرفت همیشه خوشبختی میاره، همیشه سعادت میاره. علم درش همیشه توانایی وجود نداره. چه بسا عالمایی ما داریم که بسیار ضعیف هستن، نمیتونن پس مسائل خودشون بر بیان. ولی اهل معرفت نه، معرفت قدرت ایجاد میکنه در شخص. معرفت شدن هست. معرفت امریست جزئی، فردی. جایگاه علم در عقله. این یادتون باشه، جایگاه علم در عقله. شما وقتی دانشگاه درس میخونید عقلتون بارور میشه. عقل به معنای هوش البته ها، نه عقل عملی. به معنای هوش. هوش شخص بالا میره، اطلاعات شخص. اما جایگاه معرفت در قلبه. در قلبه. قلب وقتی مسلح شد قدرت در شخص ایجاد میکنه. بهش میگن معرفت. مثال بزنم براتون. ببینید شما یه موقع یه خانمی رو آورده بودن پیش من برای درمان وسواس. با همسرشون اومده بودن. این خانم خیلی مشکلات وسواسیش بسیار شدید بود. بعد من داشتم برایشون چند تا فرمول رو بیان میکردم. کاملا متوجه شدم وقتی دارم فرمول‌های درمان وسواس رو برای ایشون بگم، ایشون خیلی با بی‌توجهی همینجوری به حرفای من گوش میکرد. اصلا انگارش مهم نبود که من دارم با این حرف میزنم یا چی میگم. و منم بهش گفتم که مثل این که این حرفا اصلا برای تو مهم نیست و ارزشی نداره و کمکی بهت نمیکنه. گفت استاد من پایان نامه دانشگاهیم راههای درمان وسواس بود.
من تخصصم تو دانشگاه درمان وسواسه، ولی الان غسلم 6 ساعت طول میکشه. یه غسلم، نمازم قضا میشه. این دانشی که به داد نمیرسه. مثل که الان میگن آقا مرده، همه شما الان میگن آقا بشینید 5 دقیقه بنویسید چرا یه مرده با انسان نمیتونه کاری داشته باشه. خب همه میتونن چند دقیقه که نه، میتونن ساعت ها بنویسن که مرده با انسان کاری نداره. این علمه. بعد میگه خب حالا همه اینو متوجه شدیم دیگه، همه میدونیم طبق فرمایش شما مرده کاری نداره. بسیار خوب. امشب ما اینجا چند تا جنازه داریم، میخوایم بشوریمشون. چند تا جنازه. هر کدوم از شما امشب تا صبح با یه جنازه باید باشید. علم دیگه به درد ما نمیخوره اینجا. یعنی عقل داره کار میکنه، عقل میگه، ولی توان ایجاد نمیکنه. مرده‌شور اینجوری نیست. مرده‌شور علم ممکن نداشته باشه. اصلا میگه آقا چند کلاس میگم من سواد ندارم. ولی مرده‌شور، من با مرده‌شور با اینا چون همه را دونه دونه آزمایش میشینم میکنم باشون، مثلا میرم پیششون میشینم، میبینم این مثلا 2 تا 3 تا جنازه میشوره کامل. خوب. بعد چایشو میخوره، چای خوشمزه قشنگ میریزه میخوره کنار اونجا، سیگارش هم میکشه. بعد دوباره چند تا دیگه میشوره تا میشه ظهر کنار همون مرده ها نمازشو میخونه. بعد سفارش غذا میده، جلو کباب کنار همون مرده ها، خیلی خوشمزه میشینه میخوره. بعد از ظهرم که خسته سرشو میذاره رو پای یکی این مرده ها، یه 2 ساعتی هم میخوابه. بعد پا میشه کارشو ادامه میده. نه شب خواب بد میبینه، نه مرده ها دنبالش میذارن، نه نمیدونم خواب قبرستون میبینه، نه پریشونه. صبح دوره میاد. این میگن معرفت. یعنی اون قلبش قبول کرده که این جسم مرده است، فقط ذهنش نیست. چی قبول کرده؟ قلب پذیرفته. و قدرت هر انسانی به قلبشه. قرآن هم ملاک هر انسان و قیمت هر انسان رو محتوای قلب میدونه، نه محتوای مغز. نمیگه هر که دانشمندتر هست شریفتره. چرا؟ شرافت علمی داره ولی ملاک انسانی نداره. خب پس وقتی میگیم 5 تا شاخص، 5 تا انسان مرحله داره، مرتبه داره و باید بهش معرفت پیدا بکنیم، غیر از دانشه. دانش که همینی هست که من الان به شما میگم. اما کیا آرومتر، شادتر، قویتر میتونن از این مباحث استفاده کنن و در واقع به دردشون بخوره این مباحث. نه اینکه ما بگیم آقا یه دوره گذاشتیم با یه هزینه ای اومدیم سطح اطلاعات مذهبی شما رو بالا بردیم. الان تو حوزه علمیه که ما هستیم، من 30 سال تو حوزه‌ام، به قول مقام معظم رهبری ما طلبه های سکولار داریم و با تعبیر ایشون طلبه بیدین. طلبه بیدین. همین لباس مقدس تنش هست و نماز نمیخونه. و روزه نمیگیره. و روش بهتون بگم همین لباس مقدس سرش هست، من باید با او سر اثبات وجود خدا بحث بکنم. طلبه سکولار و بیدین برای منظر دیگری، یه هدف شیطانی دیگری اومده درس تو حوزه میخونه. هوشش بالاست، سطح اطلاعات مذهبیش هم خیلی خوبه، تا اجتهادم میره، اما واقعا دین نداره. معرفت مهمه. لذا حضرت دست رو میبره دقیقاً کلام و تخصصی انتخاب میکنه. من عرف علمنا، من چی؟ عرف نفسه. اگر یک کسی معرفت نفس پیدا کرد به معرفت رب خودش هم میرسه و این معجزه اونجا اتفاق میفته که انسان رب خودش رو کشف میکنه. اونجا قلبش به شهود رب میرسه. لذا فرمود ولا تجهل نفسک امیرالمومنین علیه السلام فان الجاهل معرفت نفسه جاهل به کل شیء. نسبت به خودت جاهل نباش، چون کسی که معرفت نفسش رو جاهل هست جاهل به کل شیء هست. استثناء هم نداره. جاهل به کل شیء هست. یعنی دانشمند هست، پروفسور هست، دکتر هست، اما این نه با خودش آشناست، نه با هدف خلقت آشناست و نه میتونه از این دانشش برای
ایجاد شاخصه های سعادت در خودش یا دیگران استفاده بکنه. و خود همین دانشه شده گرفتاری این. همین دکتر بودن، همین مهندس بودن، همین پروفسور بودن، همین مجتهد بودن، منشأ چی شده؟ منشأش این شده که این شخص دیگه مهربون نمیتونه باشه، دیگه آروم نیست، شادم نیست. خب این 5 مرتبه رو دونه دونه معرفی میکنم. مرتبه اول بهش میگن مرتبه جمادی. در مرتبه جمادی نفس انسان اساساً کشش به سمت جمادات داره، طالب جمادات، اشیا و جمادات برای او مبنا و معیار عزت، قیمت، سعادت، شرافت، موفقیته. هر که پولدارتر موفق‌تره. خونه، اتومبیل، ویلا، گوشی، مدل اتومبیل، جواهرات، نمیدونم هرچی اشیا هست. شخص اساساً تصمیم گیری هاش، انتخاب هاش، ارتباطاش، چینش های فکریش و حتی حب و بغض هاش بر اساس ارزش ها و کمالات جمادیه. ببینید چیز بدی نیست، داریم میگیم ارزش ها و کمالات، اینا تو اسلام مقدسن، نورانی هستن، ارزشن و کمالن. اما سطح ریاضیش، چون داریم بحث ریاضی میکنیم ما تو این کلاس، باید عددی ریاضی حرف بزنیم تو این کلاس. از نظر ریاضی سطح قیمت، سطح این ارزش، سطح این کمال در سطح جمادات. یعنی این آدم میگیم آدم خوبیه، اومده الان خواستگاری دخترم خیلی آدم حسابیه. میگیم حالا ادامه حسابیه یعنی چی؟ این مثلا کارخونه دارن اینا، پسره مثلا ماشینش مثلا انقدر میلیارد میارزه، خونهشون فلان جاه. این میشه چی؟ این میشه کمالات جمادی. آدم با جمادات قیمت میگیره. میگم محصول عمر شما چی شد الان؟ داری میمیری الان چقدر داره؟ این وقتی میخواد قیمت بگیره که من آدم موفقی بودم یا نه، یا بالاخره این عمری که گذروندم میارزید یا نمیارزید، میگه خب الان 2 تا کارخونه دارم، انقدر مغازه دارم، چند تا اتومبیل دارم، بچه‌ام همه پول دارن. این میگه ما زندگی کردیم. این زندگی میدونه. 2 دسته دوم کمالاتی هستن که قوی‌تر، شریفتر، نورانی‌تر هستن. بهشون میگن کمالات گیاهی، کمالات نباتی یا کمالات گیاهی. چیا هستن شاخصاش؟ رشد، تغذیه، تولید مثل، قدرت بدنی، زیبایی هیکل و اندام، اینجور چیزا. زیبایی یادتون باشه، زیبایی جزو کمالات جمادی محسوب میشه، اما وقتی که میاد با لطافت ترکیب میشه معمولا میان توی کمالات گیاهی مثل گل‌هایی که شما میبینید مثلا اگه طبیعیش باشه میگیم که مثلا، ولی خب نه، شما الماس، بریلیان، یاقوت، زمرد، خیلی چیزای دیگه هستن. هر چی تو این جمادات میبینید زیبایی دارید میبینید، تو فوق‌العاده زیبایی داره. در اصل کمال جمادیه. در این بخش آدم ها قیمتشون به این هستش که بچه دار بشن، تولید مثل بکنن. دختر پسری خیلی مهمه، چند تا دختر چند تا پسر، چه غذاهایی میخورن، چه سفره‌هایی، آشپزخونه ملاکه، خلاصه غذا، شکم، آشپزخونه، مزه، طعم، لذت‌هایی که مربوط به طبع هست، به شکم هست. و اگه کسی میخواد مثلا بزرگی خودش رو برسونه، یه سفره میندازه که رو کم کنی باشه. مثلا یه سفره میندازه که درش میخواد بزرگی خودش، قدرت خودش، هنرمندی خودش رو نشون بده، با سفره، با غذا، با طعام، با قدرت بدنی. خب موفق قهرمانای این مرحله کیا هستن؟ توی این مرحله ورزشکارها، کسایی که مثلا تونستن مدال جهانی، مدال المپیک بگیرن تو رشته‌های مختلف، چون کمال بدنی قوی دارن اونها. کسایی که باش سفره، آشپزی، شکم، بچه داری، نمیدونم اینجور چیزا سر کار دارن، اینا میگن کمالات گیاهی. ما در این بخش شأن گیاهی داریم، با گیاهان مشارکت داریم. دسته سوم
که فوق‌العاده نورانی، با ارزش، مقدس و قوی هست، ارزشمند هست، کمالات حیوانی. خب ما در شأن حیوانی پای جنسیت مطرح هستش، یعنی زن و مرد بودن، مذکر و مؤنث بودن، خانم و آقا بودن. ما از اون جهت که خانومیم یا آقا، زنیم یا مرد، مذکر یا مؤنث، یا خنثی حتی، بخش جنسی ما، بخش حیوانی ما، تو این بخش ما این شؤون رو داریم. خب در این بخش انسان کمالات فوق‌العاده با ارزشی داره: گرایش به جنس مخالف، ازدواج، تشکیل خانواده، کانون گرم خانواده، تمام عشق‌ها و عواطف زمینی، اینا مربوط به جنبه حیوانی ما میشه. و تعهدات و مسئولیت‌های فردی، اجتماعی، خانوادگی، سیاسی، تشکیل حکومت، دولت، ریاست جمهوری، یکی میشه رئیس جمهور، یکی میشه وزیر، یکی میشه نماینده مجلس، یکی میشه سردار، یکی میشه استاندار، یکی میشه فرماندار. شخص، مقام جزو بخش حیوانی ما. زندگی اجتماعی کل از طی سلسله مراتب اجتماعی. حیوانات این کمالات رو دارن. دیگه چی؟ خدمت به هم نوع، خدمت به غیر هم نوع. حیوانات البته در این دوتا کمال از ما خالص‌تر هستن، یعنی هم در خدمت به هم نوع و هم در خدمت به غیر هم نوع. حیوانات معمولا مثل ما دنبال عوض، طمع نیستن، خودنمایی و ریا ندارن خیلی، ولی یه حیوان کاملا حاضر جان خودش رو برای هم نوع خودش و حتی غیر هم نوع خودش بر اثر میزان رحمتی که در دل این حیوان هست فدا بکنه. حیا، غیرت ناموسی، عرض کنم خدمتون که وفاداری، امانتداری، اینا جزو کمالات حیوانی هست. شما وحشی ترین حیوان رو تربیت که میکنی، وقتی میره گوشت شکاری رو شکاری که کردی شما بهش دست نمیزنه، ما که بهش گرسنه هست میاره تحویل صاحبش میده. اصلا یه حیوانه حتی وحشی وقتی تربیت شده خودش نمیره گوشت رو بخوره، میاد گوشت رو تحویل میده، غذاشو از دست صاحبش میگیره، دزدی نمیکنه، غذاشو از دست همون رب خودش و مربی خودش دریافت میکنه. حیوانات عبادت دارن، نص قرآن هست، نه عبادات غریزی. متاسفانه ما در آموزه های هم فلسفیمون، هم دینیمون و هم علمیمون این اشتباه رو داریم که حیوانات رو میگیم فعالیتشون غریزی است، در حالی که قرآن برای اونها فعالیت آگاهانه عقلانی با مسئولیت معرفی میکنه به ما. حیوانات تمامشون عبادت دارن. کلون، آیه‌ش هم بخونم براتون، کلون قد علم صلاته و تسبیحه. تمام حیوانات قد علم، با آگاهی، صلات و تسبیح دارن، نماز و تسبیح دارن، عبادت میکنن. ما در دورهای تخصصی که مربوط به عبادت هست اونجا 50 حیوان رو ذکراشو و عبادتاشون رو از فرمایشات آموزه های سید الشهدا است که از معجزات واقعا، که مثلا الاغ چی میگه، اسب چی میگه، نمیدونم موش چی میگه، سوس چی میگه، نمیدونم چی اون پرنده ها چی میگن، دونه دونه. چون ما سطح عبادت یک انسان از سطح عبادت حیوانات بالاتر باشه، از کار اونها، ذکرهای اونها، شناخت این که امام حسین برای ما آورده به این هستش که ما باید از سطح ذکر و عبادت آگاهانه حیوانات بالاتر بیاییم. انتخاب نوع عشق بازی، انتخاب نوع ذکر، انتخاب نوع ارتباطی که باید برقرار کنیم با کانون غیب باید بالاتر از سطح حیوانات باشه. لذا شناخت عبادت حیوانات خیلی مهمه. لذا امام حسین علیه السلام 50 حیوان عبادتاشون رو به ما معرفی میکنه که این ذکرها رو دارن، این نوع عبادت ها رو دارن. به هر حال حیوانات موجوداتی هستند بسیار دوست داشتنی، مقدس، انقدر مهمه که پیامبر میفهمد اگر به یه خانم به خاطر بی‌توجهی به یه گربه داخل جهنم میشه. یعنی که شما یه گربه میاد در خونتون، پاسخگویی به او پیشته نیست، پاسخگویی به این است که قطعا آمده، یه شخصیته که آمده، روح داره، شخصیت داره، نقش مادری داره، نقش پدری داره، نقش همسری داره، الان نیازمند کمک به شماست. خدا او رو فرستاده در خانه شماست. السائل رسول الله،
اونی که درخواست میکنه از شما فرستاده خداست. لذا باید جوابشو بدید. جواب مناسب به این گربه چیه؟ جواب مناسب این پرنده هایی که میان پشت پنجره شما قرار میگیرن چیه؟ اینو باید انسان بهش توجه بکنه. راوی میگه دیدم امام صادق علیه السلام یه لقمه خودش میخوره، یه لقمه به سگ میده، یه سگی که در مقابلش نشسته. و بعد تمام شد غذای حضرت. گفتم آقا شما که غذاتون رو اینجوری دادید به سگ. فرمود من خجالت میکشم، یک شخص محترم، یک روح داره منو نگاه میکنه و من به تنهایی غذا بخورم. این خیلی مهمه. بنابراین حیوانات جایگاه بسیار مهمی دارن. این شؤون چیه؟ حیوانی است. دسته چهارم که کمالاتشون بالاتر هست، قویتر، مقدستر، شریفتر و نورانیتر، فرشته ها هستن که شأن فرشته‌ای ماست. بهش میگن شأن عقلانی یا فرشته‌ای. ما در این شأن با فرشته ها برابر هستیم. در این شأن ما به دنبال علم و دانش و اختراع و اکتشاف هستیم. یعنی کار ما کسب دانش هست و تصرف در طبیعت، استخدام طبیعت، کاری که فرشته ها میکنن. فرشته در عربی بهش چی میگن؟ بهش چی میگن در عربی؟ ملک. چون مالکیت و قدرت داره بهش میگن ملک. تمام کارهایی که در نظام فیزیکی انجام میشه بدون استثناء به وسیله فرشته ها انجام میشه. یعنی شما از حرکت یه اسپرم بگیرید تا میره به لقاح میرسه به تخمک و تا سلول تخم تشکیل میشه و تقسیمات میتوزی میوزی انجام میده و بعد اندامزایی شروع میشه و بعد این اندامزایی شروع میشه، بدن رو کامل میسازن. یه بدن یه معجزه است، یه بدن رو کامل تحویل میدن تا زمانی که رحم فشار بهش میاد باز میشه و این بچه بیرون داده میشه. کار فرشته است. و مدیریت های بعد یه دانه وقتی که میکارید شما این دانه رو شروع میکنه به ریشه زدن، از پایین میره قدرتمند ریشه میدونه و هی اندامزایی میکنه تو دل زمین و بعد میاد بالا که زمین رو با اون قدرت از سنگ، این سنگ و اینا با اون قدرت میشکافند و بعد اتم به اتم فرشته‌ها اینا رو هم سوار میکنن، میبافن. مثل این که الان بافته شده است. برای چی میندازیم این رو میز؟ برای اینکه چیز قشنگ و ارزشمندیه. یعنی میگیم آقا این یه ترمه فوق‌العاده زیبا روی میز انداختیم، این ترمه بافته شده. دقت کنید، یعنی تار و پود داره. فرشته یه دونه موز، یه سیب، یه انگور، یه گلابی، یه شلیل و یه هلو، یه گل، یه برگ رو دونه دونه فرشته ها میبافن. مثل کار قشنگی که خانوما میکنن، یه ژاکت میبافن، فرشته تمام اینها رو میبافه. رنگامیزی، طعم، بو، مزه، تمام اینها رو فرشته ها کار میکنن. ما حالا دیگه در شرح صحیفه سجادی، شرح دعای سوم توضیح دادم من. 42 مأموریت امام سجاد فقط در صحیفه برای فرشته ها میگه. یعنی اون چیزی که شما واقعا ظاهرا دارید می‌بینید در نظام فیزیکی اتفاق میفته، طبق قانون اول نیوتن، همتون میدونید قانون اول نیوتن چی میگه؟ که ماده قانون اینرسی، حالا اینرشی در بعضی بشه قانون لختی، الان تبدیل شده به قانون لختی تو فیزیک. هیچ ماده‌ای حالت سکون یا حرکت مستقیم الخط خودشو از دست نمیده مگر که از بیرون بهش نیرو وارد شه. اساسا ماده خودش صاحب این نیرو نیست. تمام تحولاتی که در نظام فیزیکی داره اتفاق میفته به وسیله فرشته ها و قوای فوق طبیعت داره اتفاق میفته. قوای دیگه داره اینو اداره میکنه ماده رو. خب به این قشنگی انسان در بخش دانش شبیه فرشته ها میشه. یعنی میره دکتر میشه، مهندس میشه و با علم شروع میکنه در طبیعت قدرت ایجاد میکنه، تصرف ایجاد میکنه، برق ایجاد میکنه، مکانیک ایجاد میکنه، الکترونیک ایجاد میکنه، تلفن میسازه، تلفن همراه میسازه، سفینه میسازه، هواپیما میسازه. همون کاری که فرشته ها دارن میکنن. فرشته ها کارشون این استخدامه هست، تسخیر طبیعت هست. انسان هم در بخش علمی این کار رو انجام میده.
بنابراین ما در بخش علمی وقتی میشیم دکتر، مهندس، نمیدونم عالم، شبیه کی شدیم؟ شبیه فرشته ها شدیم. این شأن فرشته ای ماست. خب این 4 مرحله رو داشته باشیم، بذار روش فکر کنیم، یه استراحتی کنیم، میخوایم راجع به انسان صحبت کنیم. والحمدلله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.